ماتریکس یکی از بحث برانگیزترین نظریه هاست که هم در علم به آن اشاره شده و هم برخی از ادیان باستانی به نحوی آن را توضیح دادند. نظریه‌ای که میگوید جهان ما واقعی نیست. اما نکته تلخ اینجاست که ماتریکس دیگر فقط یک نظریه نیست و اکنون کاملاً ثابت شده. اکنون ما فهمیدیم که همه چیز در این جهان و از جمله خود ما چیزی جز طراحی یک برنامه‌نویس ماهر نیستیم. اکنون فیزیک مدرن به این نتیجه رسیده احتمال این که ما و کل این جهان چند میلیارد ساله فقط یک مشت کد دیجیتالی رنده شده درون یک کامپیوتر باشیم تقریباً 100% است. این نظریه با نگاهی کوتاه به دنیای اطرافمان کاملاً قابل اثبات است. فقط کافی است مقایسه‌ای کوتاه بین بازی‌های 50 سال اخیر داشته باشیم. بشر فقط در عرض 50 سال از 2 خط و یک نقطه ساده و مضحک روی صفحه‌های تلویزیون کوچک و سیاه و سفید رسیده به بازی‌های جهان بازی که وقتی درون آنها قدم می‌زنید به سختی می‌توانید مرز بین واقعیت و بازی را تشخیص دهید. امروزه بازی‌های مدرن حتی کوچکترین جزئیات را نیز ارائه می‌دهند. جدا از این، عینک‌های واقعیت مجازی هم که مدام در حال پیشرفت هستند، می‌توانند مرز بین دنیای واقعی و بازی را محو کنند. پس اگر بشر فقط در عرض 50 سال تا این حد پیشرفت کرده، تمدن‌های پیشرفته یا اصلاً خود بشر مثلاً در 500 سال آینده چه چیزهایی را تجربه خواهند کرد؟ در 500 سال آینده قطعاً کامپیوترهایی وجود خواهند داشت که می توانند کل یک کهکشان را با میلیاردها موجود زنده شبیه سازی کنند. موجوداتی که همچون ما فکر کنند، بترسند، بنویسند، اشک بریزند، لبخند بزنند و در نهایت فقط تصور کنند که آگاهی دارند، در حالی که نمی‌دانند چیزی جز یک مدل شبیه سازی نیستند. شاید این نظریه علمی تخیلی و کمی دیوانه‌وار به نظر برسد، اما نکته شوکه کننده اینجاست که فیزیک کوانتوم این نظریه را عملاً تایید کرده و دیگر فقط یک نظریه نیست. دانشمندان در حین آزمایش‌های فیزیک با باگ‌های عجیبی در سیستم جهان روبرو شدند که شباهت غیرقابل انکاری با سیستم کامپیوتری داشتند. آنها کدهایی را در جهان پیدا کردند که در مرورگرهای اینترنتی ما نیز وجود دارند. کدهایی که برای اصلاح خطا استفاده می‌شوند. آنها فهمیدند جهان ما شبیه به بازی‌ها طراحی شده و تا وقتی به آن نگاه نکنیم اصلاً وجود خارجی ندارد و اصلاً پردازش نمی‌شود. در نتیجه باید بپرسیم چرا ما تصور می‌کنیم که واقعی هستیم؟ در این ویدیو ما بدون بحث درباره فرمول‌های پیچیده ریاضی مدارکی را از فیزیک کوانتوم ارائه می‌کنیم که ثابت می‌کنند ما واقعی نیستیم. پس خوب دقت کنید. احتمالاً بعد از تماشای این ویدیو دیگر هیچگاه با همان چشم قبلی دنیای اطراف خود را تماشا نمی‌کنید. به ماتریکس خوش آمدید. پیش از ادامه لطفاً با لایک، کامنت و سابسکرایب از ما حمایت کنید و برای تماشای ویدیوهای بیشتر زنگوله را فعال کنید تا به محض آپلود ویدیوهای جدید مطلع شوید. همچنین می توانید در کانال تلگرام پس از ما عضو شوید تا به مطالبی جذاب و اختصاصی دسترسی داشته باشید. در سال 2003 بود که نیک بوستروم، فیلسوف ناماشنای دانشگاه آکسفورد، یک مقاله جنجالی منتشر کرد و جوامع علمی را در شوک فرو برد. بوستروم هیچگاه رسما ادعا نکرد که ما قطعاً درون یک کامپیوتر هستیم. او فقط یک صراحی منطقی و گریز ناپذیر را جلوی پای ما گذاشت تا خودمان انتخاب کنیم و تصمیم بگیریم. سپس ثابت کرد که غیر ممکن است دنیای ما از این سه حالت خارج باشد. حالت اول این است که تمدن‌های هوشمند از جمله خود ما پیش از آن که بتوانند به فناوری‌های شبیه‌سازی جهان یا آگاهی دست پیدا کنند منقرض می‌شوند.
به این صورت که مثلا جنگ‌های هسته‌ای، تغییرات اقلیمی یا برخورد شهاب سنگ‌ها اجازه نمی‌دهند هیچ تمدنی به آن سطح از نبوغ تکنولوژی برسد تا فناوری شبیه سازی را به شکل گسترده یا در نسخه کوچک اجرا کند. اما اگر این فرض درست باشد، پس آینده بشر بسیار تاریک خواهد بود و ما نیز ممکن است قبل از استفاده از تکنولوژی‌های خارق‌العاده منقرض شویم. حتی اگر هم این فاجعه‌های بزرگ کل نسل بشر را نابود نکنند، آنقدر تکنولوژی ما را به عقب باز می‌گردانند که ما مجبور می‌شویم دوباره تمرکز خود را روی بازسازی زمین بگذاریم و عملاً مجدداً به غارنشینی برمیگردیم. در نتیجه باز هم فرصتی برای بکارگیری فناوری‌های پیشرفته پیدا نمی‌کنیم و دوباره باید روند ایجاد تمدن را آغاز کنیم و این چرخه بی انتها حالا ادامه دارد. حالت دوم این است که تمدن‌های پیشرفته به فناوری خیره کننده شبیه سازی دست پیدا می کنند، اما به دلایل اخلاقی، مذهبی و یا حتی از روی بی‌علاقگی هیچ تمایلی ندارند که جهانهای مجازی بسازند و اجداد خودشان را درون این جهانها شبیه سازی کنند، بلکه ترجیح می دهند علوم پیشرفته و منابع عظیم پردازشی خود را صرف کارهای دیگری کنند. گرچه چنین حالتی کمی دور از ذهن است، چون حداقل روند تکامل بشر نشان داده هرگاه کوچکترین فناوری جذابی پیدا می کند، سریعاً آن را توسعه می دهد تا ببیند نتیجه چه می شود. اما حالت سوم جایی است که بدون هیچ معطلی ماتریکس آغاز می شود. اگر دو فرض قبلی به هر دلیلی غلط باشند، یعنی تمدن‌ها منقرض نشوند و تمایل به ساخت جهان‌های واقع گرایانه هم داشته باشند، ما به یک نتیجه ریاضی مطلق می‌رسیم که تصویری روشن از آینده ارائه می‌دهند. برای درک این حالت تصور کنید در آینده یک تمدن پیشرفته وجود دارد که تنها با یک ابرکامپیوتر بسیار پیشرفته میلیاردها جهان مجازی خلق می‌کند که هر کدام از این میلیاردها جهان با میلیاردها انسان شبیه سازی شده و با آگاهی و درک واقعی پر می‌شوند. در چنین معادله‌ای ما یک جهان واقعی و بیولوژیک داریم که در مقابل میلیاردها جهان دیجیتالی و شبیه سازی شده قرار می‌گیرد. حالا خودتان را جای یک ناظر بیرونی بگذارید. از میان این میلیاردها انسانی که در کل این کیهان دیجیتالی نفس می‌کشند، شانس این که من و شما جز آن دسته اندک از انسان‌های جهان واقعی باشیم چقدر است؟ چقدر ممکن است که فقط و فقط ما واقعی باشیم و مابقی جهان‌ها شبیه سازی باشند؟ حقیقت تلخ است، چون در چنین حالتی شانس واقعی بودن ما تقریباً صفر مطلق خواهد بود. از نظر علم آمار و احتمالات، اگر حالت اول و دوم رد شوند، به این معنی است که با احتمال نزدیک به 100% ما همین حالا هم درون یکی از همین شبیه سازی ها در حال زندگی هستیم. در نتیجه ما اصلاً انسان‌های واقعی نیستیم. ما صرفاً داده‌های دیجیتال در کامپیوتر تمدنی هستیم که بسیار از ما پیشرفته تر است. ما فقط کپی شدیم و در یک دنیای شبیه سازی شده قرار داده شدیم. یکی از مدارکی که ثابت می‌کند جهان ما دیجیتالی و غیر واقعی است، در فیزیک کوانتوم کشف شده. شواهد عینی فیزیک کوانتوم به ما نشان دادند قوانین طبیعت دقیقاً شبیه به مکانیزم‌های برنامه‌نویسی یک بازی کامپیوتری رفتار می‌کنند. شوکه کننده ترین اسناد زمانی ظاهر شدند که فیزیکدانان شروع به کاوش در عمیق ترین و ریزترین لایه‌های واقعیت کردند، یعنی دنیای مکانیک کوانتوم را بررسی کردند. این فیزیکدانان به پدیده‌هایی برخوردند که از دیدگاه یک فیزیکدان کلاسیک کاملاً غیر ممکن و جنون‌آمیز بود، اما از دیدگاه یک مهندس کامپیوتر و برنامه‌نویس کاملاً منطقی بود.
برای درک بهتر، اجازه دهید با یک مثال از دنیای خودمان شروع کنیم. اگر بازی‌های کامپیوتری مدرن و جهانباز مانند ردد و یا سایبرپانک را بازی کرده باشید، می‌دانید که این بازی‌ها نقشه‌های فوق‌العاده وسیعی دارند. بازی‌هایی مانند نومن اسکای و یا ماینکرافت نیز آنقدر بزرگ و وسیع هستند که جهان آنها به صورت رویه‌ای تولید می‌شود و برای یک بازیکن عادی رسیدن به انتهای نقشه این بازی‌ها عملاً غیر ممکن است. چون هر چقدر جلوتر بروید، باز هم چیز جدیدی وجود دارد. اما سوال مهم اینجاست: آیا کامپیوتر شما کل شهرها، تک تک انسانها، تک تک ماشینها و یا تک تک درختان و همه جزئیات بازی را به صورت همزمان پردازش می کند و به شما نشان می دهد؟ قطعاً خیر. در واقع سیستم شما فقط و فقط همان نقطه‌ای از نقشه را نشان می‌دهد که زاویه دید دوربین کاراکتر بازی به سمت آن است. یعنی فقط بخشی که در آن هستید را با تمام جزئیات بارگذاری یا رندر می‌کند. ولی به محض این که دید کاراکتر بازی را تغییر می‌دهید و یا کاراکتر را برمیگردانید، نقشه پشت سر کاراکتر از حافظه موقت سیستم پاک می‌شود. چرا؟ چون اگر کامپیوتر شما بخواهد کل بازی را به صورت همزمان پردازش کند و کل این جهان را به شما نشان دهد، سیستم بلافاصله کرش می کند و می سوزد. این یک قانون طلایی در برنامه نویسی برای صرفه جویی در مصرف منابع است. حالا نکته عجیب اینجاست که دانشمندان نشان دادند همین قانون در جهان ما نیز وجود دارد. حدوداً بیش از یک قرن پیش بود که دانشمندان آزمایشی انجام دادند به نام آزمایش دوشکاف که هنوز هم یکی از بزرگترین معماهای تاریخ علم است. دانشمندان ذرات بنیادی مانند الکترون‌ها و فوتون‌های نور را به سمت یک صفحه که دو شکاف روی آن بود شلیک کردند. در آن لحظه منطق فیزیک می گفت که هر ذره باید مانند یک گلوله کوچک از یکی از این دو شکاف عبور کند و روی دیوار پشتی ضربه بزند. اما نتیجه آزمایش دست کمی از جادو نداشت و پا روی منطق گذاشت. دانشمندان متوجه شدند وقتی هیچ کس به ذرات نگاه نمی کند یا هیچ دستگاهی آنها را رصد نمی کند، ذرات دیگر مانند ماده رفتار نمی کنند و تبدیل به موج می شوند یا به اصطلاح تغییر حالت می دهند. موجی که همزمان از هر دو شکاف عبور می کرد و روی دیوار پشتی یک الگوی تداخلی موجی می ساخت. یعنی تا زمانی که ذره مشاهده نشود، در یک مکان مشخص وجود ندارد، بلکه به صورت همزمان در تمام مکانهای ممکن حضور پیدا می کند. ما اکنون نمی توانیم آزمایش دو شکاف را امتحان کنیم، اما می توانیم یک آزمایش کوچک با هم انجام دهیم تا رفتار ذرات را بهتر درک کنید. یک سکه بردارید و آن را روی دست خود قرار دهید. در این حالت سکه کاملا مشخص است. یا سکه را به سمت رو می‌گذارید و یا به سمت پشت آن. حالا سکه را با سرعت بالا روی یک میز یا روی یک چیزی بچرخانید. تا زمانی که سکه با سرعت میچرخد، آیا میتوانید بگویید به سمت پشت است یا به سمت رو؟ در واقع هر دو و هیچ کدام. چون سکه در حال چرخش مدام هر دو طرفش را نشان می‌دهد و در آن واحد ترکیبی از هر دو حالت پشت و روست. به این حالت چرخش و بلا تکلیفی در فیزیک میگویند موج یا حالت احتمالات. سکه در لحظه چرخش جای ثابت و مشخصی ندارد، بلکه در کل آن محیط چرخش پخش می شود. ولی چه زمانی تکلیف سکه مشخص می شود؟ وقتی که شما دست خود را روی سکه می کوبید و سکه را عمدن متوقف می کنید. سپس چرخش از بین می رود و سکه مجبور می شود که یک حالت مشخص را انتخاب می کند، یا شیر یا خط. این دقیقاً همان اتفاقی بود
که در آزمایش دوشکاف برای ذرات رخ داد. تا وقتی کسی ذرات را نگاه نمی کرد یا آنها را رصد نمی کرد، ذرات مانند سکه در حال چرخش بلا تکلیف بودند. اما وقتی مشاهده می شدند، یک حالت مشخص پیدا می کردند. در آزمایش دوشکاف ذرات مانند گلوله رفتار نمی کردند که از یکی از شکاف‌ها عبور کنند. آنها مانند سکه در حال چرخش پخش می شدند و مانند موج آب عمل می کردند. به همین علت چون موج پخش شده بود، همزمان از دو شکاف عبور می کردند و در آن طرف شکاف‌ها یک نقشه موج مانند می ساختند. درست مانند دو تا موج آب که به هم برخورد می کنند. یعنی ذرات در یک مکان نبودند، بلکه همزمان در همه جا حضور داشتند. اما وقتی دانشمندان این ذرات را مشاهده و رصد می کردند، اتفاقی رخ می داد که درست مانند کوبیدن دست روی سکه بود. به محض مشاهده ذرات فوراً از حالت موج خارج می شدند، می ایستادند و دوباره تبدیل به یک گلوله مادی می شدند و فقط از یکی از دو شکاف‌ها عبور می کردند. این پدیده در فیزیک کوانتوم تعبیر کوپنهاگی یا فروپاشی تابع موج نام دارد. اما اگر دنیای ما شبیه سازی شده باشد، این پدیده به چه معناست؟ غیر از این است که جهان ما نیز شبیه به یک بازی دیجیتالی است. به این صورت که تا زمانی که یک ناظر آگاه به جهان نگاه نکند، اصلاً رندر و بارگذاری نمی شود. تا زمانی که چشمانتان را ببندید یا پشت سر خود را نگاه نکنید، اشیای پشت سر شما به شکل ماده نیستند، بلکه آنها صرفاً موجی از کدهای رندر نشده و احتمالات ریاضی هستند. ولی به محض این که برمیگردید و نگاه می‌کنید، سیستم شبیه ساز برای این که افشای وجود نکند و منابع پردازشی خود را هدر ندهد، آن ساختار مبهم را به شکل ماده در می‌آورد و به شما نشان می‌دهد. در نتیجه، سیستم جهان ما برای صرفه‌جویی در انرژی محاسباتی واقعیت را تنها در زمانی که به آن نیاز داریم خلق می‌کند. اما شواهد اثبات سیستمی بودن دنیای ما فقط به ذرات میکروسکوپی خلاصه نمی شود و ما در ویدیوی بعدی شواهد بیشتری را نیز ارائه می کنیم. پس در ویدیوی بعد نیز با ما همراه باشید.